وعده داشت رسول چی فکر کرده که اون ولگرد رو 2 تا کتک بزنه و از خونه بیرون بندازه همه چی تموم میشه؟ من به پلیس گزارش میدم. همین. شما چتون شده؟ سمین دخترم، برو دست صورتتو بشور، لباستو عوض کن، یه چیزی باید بخوری. چتون شده جلیل آقا؟ خدا دشمنمونم کلانتری نفرسته. همین مونده سر زبونا بیفتیم. نه خیر دختر من هیچ جرمی مرتکب نشده. اما مردم این حرفا باور نمیکنن. من از مردم نمیترسم. اما من میترسم. میخوام زودتر عروسش کنم. خودتون گفتین که دخترمونو کمک کنین. واسه همین بهتون زنگ زدم. من با حنا حرف زدم. چه حرفی؟ راجع به ازدواج سمین. اگه اونا این موضوع به گوششون برسه دیگه این وصلت رو قبول نمیکنن.